امشب در 24 نگرانی در آمریکا از ابهام درباره ابعاد توافق دولت بایدن با جمهوری اسلامی. جمهوری خواهان میگن کاخ سفید درباره وضعیت دسترسی ایران به صندوق بین‌المللی پول و اموال بلوکه شده در ژاپن توضیح بده. پیشرفت روسیه در تولید نسخه‌ای از پهپاد شاهد 136. واشنگتن پست میگه مسکو با کمک تهران به دنبال تولید 6000 پهپاد تا 2 سال آینده است. واکنش‌های گسترده جهانی به حکم سعید روستایی سینماگر ایرانی. کارگردان فیلم برادران لیلا به زندان و عدم معاشرت با اهالی سینما محکوم شده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. تصمیم دولت بایدن برای آزادسازی اموال ایران با مخالفت گسترده جمهوری خواهان اینجا در آمریکا روبرو شده. به گزارش وبسایت دهیل، مخالفان بایدن معتقدند توافق واشنگتن با تهران آمریکا رو ضعیف نشون داده و پولی که به جمهوری اسلامی میرسه به تقویت گروه‌های نظامی ایران منجر میشه. همزمان بنیاد دفاع از دموکراسی ها گفته دولت بایدن در رابطه با گزارش‌ها درباره تفاهم واشنگتن با تهران بر سر برداشت 7 میلیارد دلار از صندوق بین‌المللی پول سکوت کرده و کنگره آمریکا باید درباره این پول‌ها نگران باشه. در همین حال بنا به گزارش‌ها اسماعیل قاآنی فرمانده نیروی قدس سه‌شنبه همین هفته پنهانی به عراق رفته و از گروه‌های شبه نظامی وابسته به جمهوری اسلامی خواسته فعلا به نیروهای آمریکایی حمله نکنند. همکارم اردوان روزبه از مقابل کاخ سفید و همینطور اینجا در استودیو بهنام بن طالبلو تحلیلگر سیاسی از بنیاد دفاع از دموکراسی ها با ما هستند. با همکارم اردوان روزبه شروع می‌کنم. واکنش‌ها هم تو داره بیشتر و بیشتر میشه به این توافق و ابعاد مختلفش. خب این چه که به نظر میرسه فکر میکنم آنچه که همه مردم یعنی در واقع جامعه و رسانه‌ها میبینن کوه یخی است که فقط قسمت‌هایش بیرون است. به دلیل اینکه هر روز خبرهای تازه‌ای که شنیده میشه به نظر میرسه که اطلاعات تازه‌تر کاملا متفاوت با اون چه که پیش بینی میشد یا تصور میشد است. خب فرداد ما میدونیم که بحث آزادی زندانیان در ایران و مسئله 6 میلیارد دلار پولی که آزاد شده بود اولین صحبت‌هاش زنی‌هاش حدود 10 روز پیش شروع شده و خب آمریکایی‌ها هم تاییدش کردن این مسئله، اما با این تاکید که این پول استفاده نخواهد شد و یعنی برای اهداف غیر تحریمی استفاده نخواهد شد و این 5 زندانی آزاد میشن. اما پشتبندش ما امروز خبر داریم که اتفاقات دیگری هم داره میفته. درست همین امروز امیر عبداللهیان در دیدار با بن فرهان وزیر امور خارجه عربستان سعودی اعلام کرد هر دو طرف که اونا به زودی توافقات قبلی که با هم داشتن و عملی خواهند کرد. این درست در شرایطی هستش که ما می‌بینیم جمهوری اسلامی در منطقه خلیج فارس کاملا شاخ و شانه میکشه و نیروهای نظامی آمریکایی داره وارد منطقه میشه. اما یه خبری وجود داره برای اینکه همه پول‌هایی که آزاد شده همون 6 میلیارد نبوده و این پروسه ظاهراً در مورد پول عراق هم به زودی اتفاق خواهد افتاد که حالا میفهمیم چرا اسماعیل قاآنی روز سه‌شنبه با دیداری داشته، البته اون 4مین دیداری که در منطقه داره در اونجا انجام میده، ولی دیداری داشته به طور مخفی با هیئت هماهنگی ائتلاف اسلامی و از اونها خواسته که به مواضع ائتلاف جهانی و مواضع آمریکایی حمله نکنن. آیا اینها موقته؟ این سوالی که خیلی مهمه، بدون اینکه آیا جمهوری اسلامی واقعا داره از مواضع خارج از کشورش دست میکشه، از جنگ‌های نیابتیش، از حمایت از گروه‌های مختلف مثل حزب الله، مثل خیلی از گروه‌های دیگه، یا نه، یا در واقع این فقط به طور موقت هستش؟ چون از اون طرف هم ما می‌بینیم آمریکایی‌ها میگن که ما هیچ توافق خاصی با ایرانی‌ها نداریم. اما من فکر می‌کنم یه تضاد این وسط وجود داره. تضاد این که پول‌هایی داره آزاد میشه، امکاناتی داره به وجود میاد، جمهوری اسلامی نقش خودش رو به نوعی داره در منطقه بازی میکنه. از این طرف عربستان سعودی و جمهوری اسلامی به هم نزدیک خواهند شد و در همین حال می‌بینید که جمهوری اسلامی شاخ و شانه خودش رو در منطقه خلیج فارس میکشه. اجازه بده من یک نظری رو بگم. من فکر میکنم آنچه که داره اتفاق میفته توافقی است که در داخل جمهوری اسلامی رخ داده. جمهوری اسلامی تمام تلاشش رو بر این داره میذاره که مسئله درگیری‌های بیرونی رو تا حدی که ممکنه کاهش بده. به این علت ولو موقت، به این علت که ما میدونیم آنچه که پاشنه آشیل جمهوری اسلامی روز هستش مسئله روابطش با کشورهای خارجی نیست، به دلیل اینکه تجربه نشون داده جمهوری اسلامی
اسلامی و کشورهایی مثل کشورهای اروپایی درست به زنگاها یک جایی با هم به توافق رسیدن، حتی آمریکایی‌ها. اما آنچه که فکر می‌کنم نگرانی بزرگ جمهوری اسلامی هستش، ائتلاف مردم و جریانی است که در همین روزها در سال گذشته به راه افتاد که میشه اسمش رو گذاشت انقلاب مهسا. در واقع اون جنگ اگر در داخل و بیرون باشه، جمهوری اسلامی که این روزها با جنگ‌های مختلف دست و پنجه نرم می‌کنه، مثل تورم غیر قابل کنترل، مثل فشارهای اجتماعی و مثل چیزی که مردم معترض هر روز به هر دلیلی در خیابان‌ها به خاطرش میان، من فکر می‌کنم این رو انتخاب کرده که به هر شکلی میتونه برای موقت با دولت‌های غربی کنار بیاد، با دولت‌های منطقه کنار بیاد، حتی مواضع اسرائیلی‌ها رو هم خیلی تحت فشار قرار نده تا بتونه توجهش این روزها بر روی داخل بذاره. بنابر گفته بسیاری از مسئولین سپاه، اونها از گذر قبلی عبور کردن، ولی تضمینی وجود نداره مردم اگر دوباره به خیابان‌ها بیان، جمهوری اسلامی بتونه مقاومت کنه در مقابل اونها. ممنونم از تو اردوان روزبه، همکارم از روبروی کاخ سفید. آقای طالبلو، میدونم که بنیاد شما هم معترض هست به میزان شفافیت یا در واقع عدم شفافیتی که دولت بایدن نشون داده در مورد این توافق و میدونم که از اعضای کنگره هم خواستید که اقدامات بیشتری بکنن. دقیقاً اعتراض شما چه هست و از کنگره چه میخواید؟ خب طبیعتاً ما فقط نیستیم در واشنگتن که ابراز نگرانی داریم می‌کنیم. تمام اونایی که شغلشون بازرسی، شغلشون نظارته. ما سه تا برنچ، سه تا به اصطلاح بخش دولتی داریم اینجا. مثلا بخش مقننه داره واقعا تنهایی عمل میکنه در رابطه با ایران. آیا این دیپلماسی پنهانی بود پس برجام چی؟ پس 5 علاقه 1 چی؟ پس بقیه قراردادهایی که آمریکا داره ولی هنوز بهش تعهد پیدا نکرده بود در رابطه با قطعنامه 2231، پس اونا چی؟ ما داریم الان اینجا این یه سری مشکلاتی رو که در دیپلماسی پنهانی که وجود داشت بین جمهوری اسلامی و آمریکا رو داریم اینجا فاش میکنیم و سعی میکنیم به گوش سیاستمداران، گوش رسانه ها و گوش مخصوصا حزب فعلا جمهوری خواهی در کنگره آمریکا برسانیم که وقتی زمانش بشه اونا از تعطیلی تابستونشون برگردن بتوانن به این موضوع برسن. اینو میخوام ازتون بپرسم که در بهترین حالت انتظارتون هستش که دولت آمریکا چه اقدامی بکنه، چه توافقی رو به دست بیاره که به نظرتون میتونه قابل قبول باشه؟ برای اینکه میدونیم بالاخره تعداد زیادی از شهروندان آمریکایی الان در ایران در بازداشت هستن. این نگرانی عمده وجود داره که سرنوشت اونها چه باید بشه. میدونیم خانواده اونها الان نگران هستن. خود اونها میشه حدس زد که چه حس و حالی دارن الان در این هتل در تهران و نمیدونن که آیندهشون چه شکلی خواهد بود. بالاخره یک ابزاری باید دولت آمریکا داشته باشه برای چانه‌زنی که بتونه به نتیجه برسه و به نظر نمیاد به جز این اموال بلوکه شده خیلی راهکار دیگری وجود داشته باشه. خب تمام این بحث‌ها برمیگرده به فلسفه. ما هم چند هفته پیش در استودیو مهمون شما بودیم، گفتیم اکثر این بحث‌ها نه سیاسیه، نه منطقه‌ایه، نه چیز دیگه است. برمیگرده به فلسفه و راهبرد کشور. اگه آمریکا میگه که بایستی پول بدیم یه چیزی بگیریم، این یه نوع باجگیریه. این یه نوع تغییر موضوع معادلات آمریکاست در رابطه با جمهوری اسلامی ایران که من میگم که این بیشتر هدف میذاره رو تمام ایرانیانی که میرن میان کشور، تمام هممیانانی که میرن میان منطقه، جاهایی که مثلا شبه نظامیای ایران یا همپیمان و دوستان جمهوری اسلامی سر کار هستن. این یه هدفی میذاره روی سر اونا که جمهوری اسلامی اینا رو به عنوان گروگان بگیره. اگه آدم حاضر 1 بیلیون و اندی دلار پول بده برای همین این نوع گروگان گیری، خب این مشکل ادامه خواهد داشت و تنها راه اینه که جمهوری اسلامی بدونه که این راهبرد کارآمد نیست. یعنی اینی که آمریکا آمادگی خودش رو اعلام کنه برای تبادل زندانیان و بازم چند روز پیش به شما گفته بودم که این زندانیان هم که در آمریکا هستن مجرم هستن، یعنی در دادگاه آمریکا ترای شدن، ولی آدمایی که ما در ایران داریم مظلوم و گروگان هستن. همیشه این یه نوع بی‌انصافی وجود داره وقتی داریم با جمهوری اسلامی صحبت میکنیم و برای همینه که ببخشید اگه کم و کسری زیاد داشتم اینجا، ولی برای همینه که مهمه که پول یا به اصطلاح باج ندیم و محکم وایسیم و بازم این اهمیت ارجعیت یک کمپین هم اینجا مهمه که تمام کشورها که شهروندانشون گروگان هستن بیان اعلام کنن افراد این آدما رو و بیان سعی کنن یه نوع کمپین فشار بین‌المللی حتی اکثری روی جمهوری اسلامی بذارن. اگر نه این داستان دوباره تکرار و ادامه خواهد داشت.
ممنونم از شما. بهنام بن طالبلو اگه کم و کسری هم بوده از سمت ما بوده، به خاطر مشکل میکروفونی که داشته عذرخواهی میکنم ازتون. بالاخره یه میکروفون 2 نفره استفاده خواهش میکنم، اختیار دارید. طالبلو از بنیاد دفاع از دموکراسی ها اینجا در استودیو با ما. رویترز در گزارشی نوشته تنش‌های لفظی بین اسرائیل و حزب الله لبنان خطر درگیری بین دو طرف رو بیشتر کرده. مشاور امنیت ملی اسرائیل هم گفته حزب الله بیش از پیش گستاخ‌تر شده و جمهوری اسلامی هم به گفته این مقام اسرائیلی داره این گروه رو متقاعد میکنه که یک درگیری دیگر رو در منطقه شروع کنه. افزایش تنش در حالیه که نخست وزیر اسرائیل چندی پیش از تشکیل جلسه امنیتی برای شبیه‌سازی جنگ احتمالی با حزب الله و ایران خبر داده بود. حزب الله لبنان هم 2 ماه پیش از رسانه‌ها دعوت کرده تا تمرین بخشی از نیروهاش رو برای شبیه‌سازی حمله به اسرائیل پوشش بدن. از ادموند غریب محقق لبنانی آمریکایی پرسیدم چقدر نگرانه که ایران و اسرائیل به طور مستقیم و یا از طریق شبه نظامیان در منطقه وارد درگیری نظامی تمام عیار بشن. به وضوح تنش خیلی زیادی بین ایران و اسرائیل وجود داره. در این حال تنش بین اسرائیل و حزب الله هم هست. هر دو طرف همدیگر رو تهدید به نابودی کردند. رابطه ایالات متحده و ایران هم در موقعیت خوبی نیست. اما از طرفی ما تحرکات مخفیانه‌ای بین دیپلمات‌های ایالات متحده و ایران از طریق عمان و قطر رو شاهد هستیم تا بعضی از اختلافات رو حل کنند. ظاهراً دولت ایالات متحده نمیخواد به توافق 5+1 برگرده، اما در همین حال میخواد از جنگ دیگری در خاورمیانه خودداری کنه. من فکر میکنم که تنش‌ها بین ایالات متحده و ناتو با روسیه و همینطور تنش‌ها بین چین و ایالات متحده هم نقش مهمی ایفا می‌کنند. به علاوه مشکلات زیادی که به ویژه بعضی از کشورهای غربی اعضای ناتو در آفریقا با اون روبرو هستند، با اتفاقاتی که در نیجر، مالی و بورکینافاسو رخ داده، اونا هم هست. فکر می‌کنم این دوره خیلی پیچیده و خطرناکیه. کوچکترین اشتباهی ممکنه منجر به جنگ دیگه‌ای در منطقه بشه. ایالات متحده هم میدونه که در بعضی سیاست‌هاش خطاهایی داشته، مثلا در خصوص شرق میانه و همینطور اتفاقاتی که بین اوکراینی‌ها و روس‌ها رخ داد. سیاست‌های ایالات متحده باعث شده تا چینی‌ها و روس‌ها به هم نزدیک بشن. الان می‌بینیم چین نقشی به مراتب موثرتر و عملی‌تر رو در منطقه ایفا می‌کنه و یکی از بهترین نمونه‌های این موضوع توافقی که بین ایران و عربستان سعودی به وجود اومده. این امر بسیار مهمیه و حداقل نشون دهنده اینه که تغییرات قابل توجهی در منطقه به طور همزمان در حال رخ دادنه. بنابراین حس می‌کنم که ایالات متحده تحت فشار قرار گرفته. از طرفی به نفت ایران نیاز داره و از طرفی هم ناوشکن‌ها و جنگنده‌های F-35 به خلیج فارس فرستاده تا ایران رو مهار کنه. ایران هم برخی از کشتی‌های خودش رو مجهز به موشک‌ها و مین‌ها کرده و به منطقه فرستاده و بنابراین تهدیدهای بالقوه‌ای وجود داره. اما فکر می‌کنم که ایالات متحده و ایران هر کدوم برای منافع خودشون می‌خوان ببینن آیا می‌تونن به توافقی برسن بدون اینکه اسم اون رو توافق بذارن. از یه طرف مقام‌های ارشد نظامی اسرائیل اعلام کردن که به تنهایی با ایران وارد جنگ نمیشن. اگه اسرائیل تصمیم بگیره که با ایران بجنگه به حمایت آمریکا احتیاج داره. ایران به طور استراتژیک در خاورمیانه متحدایی داره که حزب الله یکی از مهمترین اونهاست. حزب الله با اینکه مثل اسرائیل توانایی نظامی نداره، اما میتونه خسارت‌های قابل توجهی وارد کنه که اسرائیل سعی داره از اون اجتناب کنه. با این حال دولت اسرائیل به وضوح راستگرا و محافظه‌کاره. اونا برای عادی سازی روابط با کشورهای عربی ابراز تمایل کردند. تا الان هم با کشورهایی مثل مراکش، بحرین و امارات متحده عربی وارد رابطه شدند. اونا به ویژه به دنبال عادی سازی روابط با عربستان سعودی هستند که اون هم به دلیل عربستان در جهان عرب و اسلامه. اما نظرسنجی‌های مختلف در خاورمیانه نشون میده که افکار عمومی در حال تغییره. با اینکه خیلی از مردم نسبت به ایالات متحده نگرش منفی دارن، اما در مقابل روسیه و چین نگاهشون مثبت ارزیابی میشه. تنش‌های مداوم بین فلسطینی‌ها و اسرائیلی‌ها حرکت دولت‌ها به سمت عادی سازی روابط رو سخت کرده. این وضعیت خطرناکه چون ممکنه دولت اسرائیل به حمله تمایل پیدا کنه. با این حال مقاومتی از درون وجود داره، به ویژه از سوی افسران ذخیره. وقایع اخیر هم باعث شده که هم اسرائیلی‌ها و هم یهودیای آمریکایی از سیاست‌های اسرائیل انتقاد کنند و حالا اونها خواهان به رسمیت شناختن حقوق دولت فلسطین یا ایجاد یک کشور دموکراتیک برای هر دو طرف هستند.
وضعیت ایران هم در حال تغییره. در حالی که ایران در برنامه هسته‌ای خودش پیشرفت قابل توجهی داشته، اخیراً سطح غنیسازی را کاهش داده و با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در حال مذاکره است. وضعیت اقتصادی در داخل ایران چالش برانگیزه و اونها به خاطر اعتراضات و حملات تحت فشار هستند. این موضوع منجر به مذاکرات با میانجیگری کشورهای مثل قطر و عمان شده. در ایالات متحده بین حزب دموکرات در مورد ایران اختلاف نظر وجود داره. برخی برجام رو مثبت ارزیابی میکنن و اون رو بخشی از میراث دولت اوباما بایدن میدونن. با این حال جناحی هم داخل حزب وجود داره که مواضع سختگیرانه جمهوری‌خواها در قبال ایران رو تایید میکنه. این موضوع منجر به نوعی دیپلماسی پنهان شده. در نتیجه در حالی که خطر درگیری وجود داره، ایالات متحده ترجیح میده از رویارویی اجتناب کنه. وضعیت در منطقه پیچیده و پیچیده تر شده. با دعواهای هویتی که در کشورهای مختلف از جمله ایالات متحده رخ میده، آینده نامعلوم و احتمالاً پرآشوب خواهد بود. ادموند غریب بود، محقق لبنانی آمریکایی. واشنگتن پست به اسنادی دست یافته که نشون میده مسکو با کمک تهران در ساخت نسخه از پهپاد شاهد 136 پیشرفت چشمگیری کرده. روسیه این نسخه از شاهد 136 رو گران 2 نام گذاشته و به گفته واشنگتن پست به دنبال تولید 6000 پهپاد انتحاری تا 2 سال آینده است. بر اساس اسناد هزینه بخشی از این پروژه بیش از 2 میلیارد دلار برآورد شده و طبق توافق تهران و مسکو، ایران بیش از نیمی از این مبلغ رو دریافت میکنه. تهران موافقت کرده جزئیات پروژه پهپادی، قطعات تولید شده بومی، قطعات مهندسی معکوس شده و دانش فنی رو در اختیار مهندسان روسیه قرار بده. حسین آریان، کارشناس امور نظامی و راهبردی از نیوکاسل با ما. آقای آریان، میدونم که شما خودتون این گزارش رو مطالعه کردید، چه نکات مهمی برای شما جلب توجه کرد؟ خب این اسنادی رو که در اختیار به هر حال واشنگتن پست در اختیار مؤسسه علوم و امنیت بین الملل در واشنگتن دی سی که به حساب مدیرش آقای دیوید آلبرایت هست، اینا رو که بررسی کردن، یکی از نکاتی که برای من جلب توجه میکرد این مراحل به حساب سگانه است برای تولید. مرحله اولش برای تولید این پهپاد در روسیه، تاتارستان، بله، در روسیه. مرحله اولش اون مرحله است که ایران اجزا و قطعات رو میفرسته به این کارخانه در آلابوگا و اونجا این رو مونتاژ میکنن. قرار بوده که 100 فروند در ماه. مرحله دوم مرحله‌ای هست که در واقع اون تولید بدنه است که روسا به نظر میرسه که بیشتر در این دخالت دارن و میخوان تغییراتی در این بدن. و مرحله سوم که خیلی جاه طلبانه است، همون رقمی که شما ذکر کردین، روسیه میخواد تا سال حساب سپتامبر 2025 اینجوری که گفته شده به طور متوسط 2000 پهپاد هر سال تولید بکنه که با توجه به مسائلی که هست که واقعا اصلا امکانش نیست. ولی یک تشابهی بین این اسنادی رو که در اختیار این مؤسسه گذاشته شده، دیوید آلبرایت و پژوهشگرانش میگن، و گزارشی رو که در قبل ما داشتیم از مؤسسه پژوهش تسلیحات منازعه یا کار که در موردش حتی صحبت هم کردیم در همین جا، اینی که تشابهات مثلا میگن 90% تراشه‌های کامپیوتری و قطعات الکترونیکی ساخت کشورهای غرب به ویژه آمریکا. هیچ کدوم از قطعاتی رو که به کار رفته در این پهپادها ایران داره این توصیه رو میکنه به روسیه، میگه اینا مشمول کنترل صادراتی از طرف آمریکا نیست، ولی آمریکا تحریم‌های جامعی رو در این زمینه اعمال کرده. یا مثلا ایران داره به روسیه میگه که بخش کنترل پروازش 21 قطعه الکترونیکی داره که 13 قلمش ساخت کارخانه آنالوگ دیوایسز هست که در ماساچوسته و امثال اینا ما زیاد میبینیم. در مورد مسئله ناوبری و داره این توضیحات رو به روسیه میگه حتی بایستی شما مثلا یک کانالی برقرار بکنید، نه مستقیم، به طور غیر مستقیم با این شرکت هایی که میتونن اینا رو در اختیار شما بذارن. و در عین حال بخش دومش، یعنی بخش آخر این گزارش که برای من خیلی مهم بود، اینی که خیلی خلاصه میگم،
این 3 شیفت در اون کارخونه آلابوگا، یعنی در تاتارستان اینا برقرار کردن در 24 ساعت، هر شیفتش بنابراین اسناد 810 نفر کار میکنن. با کمبودهای زیاد متخصصین خود روسیه روبرو است، به ویژه در بخش جنگ‌های الکترونیکی که باید تعبیه بشه در این پهپادها. شمار زیادی از این کارکنان رفتن ایران و آموزش دیدن که یه بخشش در این گزارش که خیلی جلب توجه میکنه 9 بهمن سال پیش بود، 29 ژانویه، وقتی که این مدیران و مهندسین و دانشجویان و کارکنان معمولی که رفته بودن ایران برای آموزش، بنا به گزارشات اون موقع حمله از طرف موساد انجام میگیره علیه کارگاه‌های وزارت دفاع در اصفهان که گزارشش رو همه رسانه‌ها پخش کردن، با کوادهلیکوپترها صورت گرفته بود. این موقعی بود که این کارکنان در ایران بودن و ایران اینا رو تو هتل نگه داشت، گفتی که از هتل بیرون نیاییم برای اینکه ما نمیتونیم امنیت شما را تامین بکنیم، ممکنه حمله دیگری صورت بگیره. و حدود تا آخر بهار امسال، یعنی تا آخر خرداد، حدود 200 نفر از کارکنان و 100 تا دانشجو و دانش آموز رفتن در مراکز مختلف ایران در این مورد آموزش دیدن. یکی از نکات مهم اینه که روسیه اشکال داره برای جلب و استخدام کارکنان در این مرکز تبلیغات وسیع با قولهای دهن پرکن به خود روسا میده که بیاین برای ما کار بکنین، معادل $550 حقوق به شما بدیم و این اولین حقوقته. نکته آخر این که یک گزارشی در مورد یک پلی‌تکنیک، یعنی مدرسه پلی‌تکنیک در همون تاتارستان که یکی از مهمترین و به حساب پرآوازه ترین مدارس پلی‌تکنیک هست در روسیه، اون نوجوانان بین 15 تا 17 ساله گرفتن، تعداد زیادی اینا رو در این کارخونه تولید پهپاد به کار گرفتن که واقعا بسیاری از اینا ذله شدن به خاطر ساعات کاری. به اینا فشار میارن که اینجا جنگ به حساب عملیات میهنی از شما باید کار بیشتر بکنید. یه گزارش بسیار جالبی رادیو اروپای آزاد تهیه کرده، البته رسانه‌های دیگری روسیه اینو گزارش کرده بودن، ولی اینا با والدین این نوجوانان رفتن مصاحبه کردن و نشون میده وضعیت کاری اسفبار اینا نکات مهمی است که در این گزارش اومده. ممنونم از شما حسین آریان، کارشناس امور نظامی از نیوکاسل. رویترز به نقل از مقامات اسرائیلی نوشته واشنگتن فروش سیستم دفاع موشکی پیکان 3 اسرائیل به آلمان را تایید کرده. پیکان 3 به طور مشترک توسط سازمان دفاع موشکی اسرائیل و آژانس دفاع موشکی آمریکا ساخته شده. ارزش این سیستم دفاع موشکی بیش از 3 میلیارد دلار و قراره حدود 2 سال دیگه به آلمان تحویل داده بشه. وزارت دفاع اسرائیل فروش پیکان 3 رو بزرگترین توافق دفاعی اسرائیل نامیده و گفته کشورهای دیگری هم علاقه‌مند به خرید این سیستم هستند. پیکان 3 از کلاهکی جدا شدنی ساخته شده و برای رهگیری موشک‌های بالستیک خارج از جو زمین طراحی شده. احمد صمدی همکارم درباره فروش پیکان 3 میگه خطر سرایت جنگ روسیه و اوکراین به کشورهای اروپایی از جمله آلمان باعث شده این کشورها در پی گسترش سیستم‌های دفاعیشون باشن. به دنبال تهاجم نظامی روسیه به اوکراین، کشورهای اروپایی تمامیت ارضی خودشون رو در خطر دیدن و آلمان در رأس کشورهای اروپایی تصمیم گرفت که ابتکاری رو ارائه بده به نام سپر آسمان اروپا و از متحدان خودش هم درخواست کرد که به این ابتکار بپیوندن و یک سامانه یکپارچه دفاع ضد هوایی برای اروپا تدارک ببینن. خب آلمان از مدت‌ها پیش به دنبال این بود که سامانه ضد هوایی آرو 3 یا همون پیکان 3 که در عبری خطس نامیده میشه، خطس 3 در واقع، اون رو به خدمت بگیره. اما خب به خاطر اینکه این سامانه دفاع ضد هوایی به صورت مشترک بین اسرائیل و ایالات متحده طراحی و توسعه داده شده، لازم بود که ایالات متحده هم مجوزهای لازم رو صادر بکنه و بعد از مدت‌ها بالاخره وزارت دفاع اسرائیل اعلام کرد که وزارت امور خارجه آلمان این مجوز رو صادر کرده و حالا امکان فروش سامانه دفاع ضد هوایی پیکان 3 به آلمان امکان پذیر خواهد بود. خب به هر حال میدونیم که
که روابط آلمان و اسرائیل کاملا استراتژیک هست و ما در گذشته شاهد فروش تسلیحات از آلمان به اسرائیل بودیم، از زیردریایی‌های هسته‌ای که قابلیت پرتاب موشک‌ها با کلاهک‌های هسته‌ای دارن تا ناوهای جنگی، از جمله مهمترین تسلیحاتی بوده که اسرائیل مدام سفارش اون رو به آلمان داده و آلمان هم در تحویل اونها درنگ نکرده. و حالا این سامانه که ارزش اون 3.5 میلیارد دلار اعلام شده میتونه یکی از بزرگترین معاملات تسلیحاتی اسرائیل باشه با آلمان که خب تاثیر بسیار مهمی هم در دفاع ضد هوایی آلمان خواهد داشت. البته این سیستم بسیار پیشرفته هستش، خب میتونه موشک‌های بالستیک رو که در ارتفاع بسیار بالا، یعنی در ارتفاع 100 کیلومتری میرن رو رهگیری بکنه و اونها رو نابود بکنه. موشک‌های بالستیک که نه تنها کلاهک‌های متعارف دارند، حتی موشک‌های بالستیک که کلاهک‌های هسته‌ای یا سایر کلاهک‌های غیر متعارف دارن رو هم این سامانه دفاع ضد هوایی میتونه که رهگیری بکنه و اونها رو نابود بکنه. خب کاملا مجهز هستش، یک مرکز فرماندهی داره، رادارهای مخصوص خودش رو داره و موشک‌های ضد هوایی مخصوص که خب میتونه که به صورت چند لایه عمل بکنه و هدف رو در آسمان نابود بکنه. خب اونطور که مقامات اسرائیلی و آلمانی اشاره کردند، قرار هستش که توافقنامه‌های اون امضا بشه. 600 میلیون دلار قرار هستش که پیش پرداخت اون در واقع ارائه بشه و بعد از اون هم تحویل این سامان‌ها آغاز خواهد شد که گفته میشه تا پایان سال 2025 تحویل انجام میشه و عملیاتی شدن این سامانه‌ها از سال 2030 میلادی انجام خواهد شد. احمد صمدی بود خبرنگار ما در برلین. رهبر جمهوری اسلامی ایران میگه سپاه پاسداران به بزرگترین سازمان ضد تروریستی در دنیا تبدیل شده. خامنه‌ای در جمع فرماندهان سپاه به تکرار نشدن جمله گزینه نظامی روی میز است اشاره کرده و گفته که دلیل تکرار نشدن این حرف به گفته او قدرت بازدارندگی و توانمندی‌های سپاه بوده. خامنه‌ای گفته که حمله دشمنان جمهوری اسلامی به سپاه به دلیل جذابیت این نهاده. یکی از بخش‌های مهم فعالیت دشمن مخدوش کردن چهره سپاهه، مخدوش کردن چهره بسیجه. چرا؟ به همین علت، چون سپاه جذابه، چون بسیج جذابه. ما فصل مشبهی رو حرکت کردیم، این سربالایی، این شیب تند رو عبور کردیم، به قله ها نزدیک شدیم. نباید خسته بشیم. محمد جوان اکبرین، روزنامه‌نگار در پاریس با ما. آقای اکبرین، به نظر میاد که حرفای آقای خامنه‌ای به شکلی در واکنش به این انتقادهای گسترده‌ای هستش که متوجه سپاه پاسداران هست و تلاش‌های بین‌المللی که در راستای تروریستی اعلام کردن این گروه هست. آقای خامنه‌ای اما کاملا نقطه‌ای معکوس داره صحبت میکنه و میگه ضد تروریستی ترین گروه جهانه. وقت شما بخیر. بله، ما دو مدل الگو داریم در مواجهه با شهروندان در حکومت‌ها. یه مدل این هست که نگاه میکنن ببینن شهروندان رو چه نقاطی اعتراض دارن، یا مثلا حتی مجامع بین المللی رو چه نقاطی اعتراض و حساسیت دارن که طبیعتاً ضررش باز علیه مردم خواهد بود دیگه اگر مشکلات بین المللی حل نشه. و حکومت ها میان چیکار میکنن؟ رو اون نقطه ها دست میگذارن و پاسخ میدن به اون نقطه ها. مدل دومش مدل دیکتاتور هاست. دقیقاً نگاه میکنن ببینن مردمشون چی میگن یا مجامع بین المللی درباره اونا چی میگن، نقطه مقابل اونها می ایستند و همونی که اونا میگن رو دوباره روش حساسیت ها رو بیشتر میکنن، دامن میزنن، همون ادعاها رو تکرار میکنن و بیشتر شبیه یک نوع لجبازی میمونه رفتارشون. شما این نکاتی که تو همین تکه از صحبت‌های علی خامنه‌ای پخش کردی رو به عنوان نمونه من مثال میزنم، وگرنه موارد زیادی در سخنرانی اخیرش بوده که از این جنس بوده. مثلا اگر جامعه میگه ما سقوط کردیم،
اگر به مردم مراجعه میکنید، اگر در هر جایی که امکان شنیدن صدای مردم وجود داره نگاه بکنید، مردم به شما میگن ما سقوط کردیم، اقتصادمون سقوط کرده، فرهنگمون سقوط کرده، امنیتمون کم شده، اعتبار بین المللیمون کم شده، عزت ایرانی، احترام ایرانی، پاسپورت ایرانی، همه به تباهترین موقعیت خودش رسیده. رهبر جمهوری اسلامی میاد تو چشمشون نگاه میکنه، میگه اتفاقا ما به قله ها نزدیک شدیم. اینکه شما چی احساس میکنید در سفرتون، در جیبتون، در اعتبارتون مطلقا مهم نیست. اینی که من میگم مهمه. یا اگر مجامع بین المللی سپاه رو یک سازمان تروریستی میدونه و فهرست بلندی از تلاش‌های سپاه عموما و سپاه قدس خصوصا در تروریسم ارائه میده و پرسش میکنه از جمهوری اسلامی، رهبر جمهوری اسلامی در مقابلشون میسته، میگه اتفاقا این سازمان ضد تروریستی در دنیاست. برای همین مدل دوم مدلی است که پیشتر صدام انجام داده بود، معمر قذافی انجام داده بود. اینها دقیقاً مدل علی خامنه‌ای عمل می‌کردند و خب طبیعتاً دیر یا زود سرنوشت اونها رو دیدیم. ممنونم از شما. محمد جوان اکبرعین، روزنامه‌نگار در پاریس. مارتین اسکورسیزی یا اسکورسیزی، کارگردان سرشناس سینما، در حمایت از سعید روستایی، کارگردان ایرانی، به کارزاری برای لغو احکام قضایی این دو نفر پیوسته. این کارزار به ابتکار فرانچسکا اسکورسیزی، بازیگر سینما و فرزند آقای اسکورسیزی، در اینستاگرام راه اندازی شده. همزمان مدیران جشنواره کن در فرانسه هم با محکوم کردن این حکم اون رو حمله جدی علیه آزادی بیان خوندند. سعید روستایی و جواد نوروزبیگی، تهیه کننده فیلم برادران لیلا، به دلیل ساخت و پخش این فیلم در فستیوال کن به 6 ماه حبس، خودداری از ارتباط با فعالان سینمایی و گذراندن دوره فیلمسازی در دانشکده صدا و سیمای قم محکوم شدند. نیلوفر رستمی همکارم اینجا با ماست. خب کارگردان بسیار سرشناسیه و حمایت اون به گمانم یک توجه قابل توجه بین‌المللی الان متوجه اینها میکنه. فرد درسته و به دلیل اینکه در مورد دقیقاً فیلمی هستش که طبق حکمی که توی حکم نوشتن به خاطر ساخت و پخش برادران لیلا در فستیوال کن و به همین دلیل هستش که بیشتر نگاه‌های جهانی را معطوف کرده به سعید روستایی و اینکه در واقع این فیلم از همون پارسال که توی فستیوال کن به نمایش گذاشته شد، یادمونه که از همون روزها پر از سر و صدا بود و خود کارگردان وقتی که جایزه‌اش رو گرفت، این تنها فیلمی هستش که در تاریخ سینمای ایران تونست جایزه فدراسیون بین‌المللی منتقدان رو از جشنواره کن به اصطلاح تصاحب کنه. وقتی که فیلمش رو گرفت، سعید روستایی گفتش که من این فیلم رو تقدیم می‌کنم به مردم متروپول. اون دوره در واقع مردم آبادان، ببخشید اون دوره برج متروپول بودش حادثه‌اش که اتفاق افتاد. و بازیگر دیگرش ترانه علی دوستی که در بعد از اعتراضات زندان بود، دو بازیگر دیگه نوید محمدزاده و همسرش در واقع بر اساس اطلاعات موثقی که ما داریم ماها بعد از اعتراضات در واقع تهدید شده بودن که هیچ واکنشی، هیچ احضار نظری در شبکه‌های اجتماعی نداشته باشن. این فیلم توی جشنواره کن جایزه میگیره، توی مورد استقبال منتقدان قرار میگیره و بعد در واقع در اواخر خرداد سال گذشته بود که سازمان سینما اعلام کرد که این فیلم توقیفه، به این دلیل که اون چیزهایی رو که اونها خواستن نه کارگردان و نه تهیه کننده راضی شدن که حذفش کنن، اصلاحش کنن و به همون شکل اولیه تحویلش دادن به فستیوال کن. اما در متن حکمی که نوشته شده جالب هستش یه تیکه نوشته شده که به دلیل اینکه این متهمان یعنی جواد نوروزبیگی تهیه کننده و سعید روستایی فیلمنامه‌نویس و کارگردان تحت تاثیر رسانه‌های معاند بودن و خواستن که به دلیل شهرت طلبی و مال‌اندوزی این فیلم رو ساختن. اما در واقع سعید روستایی مگر چه کسی هستش؟ 34 سالشه، یک سینماگر بسیار خوش‌ذوق که فیلم اولش ابد و یک روز بسیار سر و صدا ایجاد کرد تو همون جشنواره، روزای جشنواره. فیلم دومش متری 6.5 کلی جایزه گرفت و فیلم دیگرش این سومین فیلم بلندش هستش در واقع که حالا طبق حکمی که داده شده هر دو هم کارگردان و هم تهیه کننده باید 6 ماه حبس تعزیری داشته باشن. گفتن که 1/20 قابل اجراست، یعنی 9 روزش. بقیهش حکمای عجیب و غریبیه
به این شکل که معاشرت نمیتونم بکنم. دقیقاً برای 5 سال عجیبه نه اصلا 5 سال و اینکه خیلی واکنش داخلی داشته. منتقدان، فیلمسازان داخلی اومدن نوشتن که آخه مگه میشه همچین چیزی؟ بعد چطوری شما میخواید کنترلش کنید؟ اصلا معیارش چیه؟ چه کسی سینماگر هست، چه کسی سینماگر نیست. یه تیکه دیگه هم داره که باید در دانشکده صدا و سیما 6 ماه تحصیل کنن. نه، دانشکده صدا و سیما اون هم 24 ساعت. خیلی‌ها نوشتن که حالا تو این 24 ساعت قراره که چه چیزی یاد داده بشه که این بچه‌ای که توی 4 سال دانشگاه سوره درس خونده قراره که یاد بگیره و بعد مگه یه توهینی به اون دانشکده هم هست، برای اینکه یعنی که اصلا سر کلاس اونها رفتن یه جور جرم، یه جور عذاب که برای یک کارگردان هستش و این خبر، این اتفاق باعث شده که یه چیز دیگه هم کشته بشه بالا. یعنی این منتقدان گفتن که چند وقت پیش خبر از این بود که وزارت ارشاد بیان کرده که 400 نیروی حزب اللهی وارد میشه. در اختتامیه جشنواره فیلم فجر پارسال خود در واقع رئیس سازمان سینمایی رفت پشت تریبون و گفتش که من خوشحالم که جشنواره امسال رو حزب اللهی‌ها اداره کردن و چند ماه بعدش وزیر ارشاد اعلام کرد که 400 نیروی حزب اللهی. حالا این صحبت ها این هستش که با وجود حکمی که به سعید روستایی داده شده که آخه فیلمی هستش که اصلا خودش اعلام میکنه که من دلم میخواد درد و رنج مردم رو بگم، در مورد فقر، در مورد نداری ایرانیان، در مورد اعتصاب کارگری، اینها رو شما نمیتونید تاب بیارید. داشتم میگفتم که یادم رفت داشت میگم اگر اینها رو نمیتونی تاب بیاری چه چیزی رو پس میتونی بگم. دقیقاً. و نکته دیگه این هستش که خیلی عجیبه، این حکما داده میشه، قبلش هم به زنان سینماگر به خاطر حالا حجاب اختیاری داده شد، ولی همزمان با اون نسل جوانی هستن از سینماگر و تئاتری هایی که مثل نسل من نیستن، زبان انگلیسیشون عالیه، اصلا دیگه اون محدودیت ها و خطکشی های نمیپذیرن نرم جامعه رو و دارن پیش میرن. با این قشر میخواید شما چی کار کنید؟ و جالب اینجاستش که در این چند ماه اخیر به گفته خود تئاتریا خیلی از تئاتر داره اجرا میشه در به عنوان لفظ زیرزمینی، ولی در سالن هایی که در واقع مجوز دارن، سالن های عمومی هستن، دارن اجرا میشن و حتما دولت میدونه ولی کاری نمیتونه با این حجم انجام بده. حالا به طور اختصاری اومده سراغ سعید روستایی که فیلمش در کن نشون داده شده و اون رو به اصطلاح داره با این حکمی که بسیار توهین کننده است و همین برگردم به همین 400 نیروی حزب اللهی که گفته شده، گفتن که خب الان دیگه پس وضعیت مشخصه، پس این نیروهای حزب اللهی میان دیگه، حتی غیر خودی و خودی هم نمیشه. حتی تا دیروز که مثلا رئیس سازمان سینمایی یا محمد خزایی که خودش هم تهیه کننده است، یا حتی مثلا خیلی از کارگردانا و فیلمسازایی که میگفتن که با سپاه دارن کار میکنن، با سازمان اوج دارن کار میکنن، پس اونا میشن غیر خودی، این 400 نفر میشن خودی و این خودی ها لابد همه اونا رو میکشن کنار و یک چیز دیگه، یک تعریف دیگه از سینما داده میشه، ولی تعریفی که یعنی اصلا نمیشه متوجه شد که میخوان چی کار بکنن. به هر حال این نسل جوان داره میاد، این نسلی که دهه 30 هست، دهه 20 هست و شما نمیتونید باهاش کاری بکنید، همونطور که با این اعتراضات نتونستید کاری بکنید. اینها رو میخواید چی کار کنید؟ این چطوری میخواید سینما و تئاتر رو ببرید جلو؟ ممنونم از تو نیلوفر رستمی، همکارم اینجا در استودیو. حرف از سینما و هنر شد. از شروع اعتراضات در ایران، محمد عمرانی بازیگر تئاتر، تلویزیون از جمله افرادی بود که به شیوه برخورد حکومت با معترضان واکنش نشون میداد. ویدیوهای انتقادی که آقای عمرانی در صفحه اینستاگرامش منتشر میکرد به شدت بازنشر میشد و واکنش‌های زیادی هم به همراه داشت. او حالا از ایران خارج شده. خود آقای عمرانی، محمد عمرانی بازیگر تلویزیون تئاتر از ونکوور با ماست. آقای عمرانی، اتفاقا تصویر شما در ماشین تصویر بسیار آشنایی است. بسیاری از ویدیوهای اینستاگرامتون در داخل ایران هم از داخل خودرو بود. به نظر میاد این سنت رو در ونکوور کانادا هم دارید ادامه میدید. چه شد تصمیم گرفتید که دیگه بکنید و بیاید بیرون؟ سلام آقای فرسه. سلام میکنم خدمت شما، همکاران محترمتون و تماشاکنان عزیزی که دارن ما رو میبینن. عرض به حضورتون که من هنوز نیومدم بیرون، من تو غار مدرن خودم هستم. شما
تو مسیجا گفته بودیم که بالاخره اومدی بیرون. من هنوز نیومدم بیرون. عرض به حضورتون که اجازه میخوام قبل از که به سوال شما جواب بدم عرض کنم که من ایمان دارم که سعید روستایی و همه همکاران عزیز من در ایران از این مرحله با سربلندی بیرون میان. و اما پاسخ سوال شما که چرا چی شد که اومدم بیرون، من 4-5 ساله که خارج از کشور زندگی میکنم. بچه‌هام خارج از کشور بودن، منم دیگه به سن و سالی رسیده بودم که دیگه تنها نمیتونستیم بمونیم، دوست داشتیم کنار بچه‌ها باشیم. بچه‌هام دوست نداشتن اون سبک زندگی رو در ایران ادامه بدن و حاضر نمیشدن برگردن. پس ما کوتاه اومدیم و من و همسرم اومدیم پیش بچه‌ها. ولی اون ویدیوهایی که منتشر می‌کردید در ایران بود دیگه؟ نه خیر، در ایران نه. بیشترشون در بیرون از ایران بود. متوجه. ولی به شکل قابل توجهی بازنشر می‌شدن، واکنش‌های زیادی به همراه داشتن. به نظرتون چه ویژگی داشتن ویدیوهای شما که اینقدر تاثیرگذار بودن در این دوران اعتراضات؟ به هر حال هر کاری که کپی کارهای دیگه نباشه، یه جوری اصل باشه، حالا در هر سطح و لولی باشه، ویژگی خاص خودش رو پیدا میکنه و مخاطب باش ارتباط برقرار میکنه. که من به هر حال سالها کار بازیگری کرده بودم و زندگیم تو قصه گذشته بود. دوست داشتم برای نسل جوان و نوجوانمون قصه بگم، اگه حرفی دارم بزنم، اگه واکنشی دارم نسبت به مسائل اجتماعیمون از طریق حرفه خودم بیان کنم و قصه بگم. الان هم میخوام برای شما آقای فرز یه قصه کوچولو بگم، یه داستانک بگم اگه اجازه بدین. حتما. در 6 و 9 آگوست 1945 دو شهر هیروشیما و ناگازاکی بمباران اتمی شد. حالا میار یه داستانک کوچولو نوشته که من براتون میخونم. میگه وقتی بیدار شدم تمام تنم درد میکرد و میسوخت. چشمهایم را باز کردم و دیدم پرستاری کنار تختم ایستاده است. پرستار گفت آقای فوجیما، شما خیلی شانس آوردین که 2 روز پیش از بمباران هیروشیما جان به در بردین و حالا در این بیمارستان کاملا در امان هستین. با ضعف پرسیدم من کجا هستم؟ پرستار گفت در ناگازاکی. میدونیم که به فاصله 3 روز بعد از هیروشیما ناگازاکی بمباران شد. این قصه کوچیک، من تو قصه بزرگ شدم، تو قصه زندگی کردم و سعی کردم با زبان قصه به نسل جوان اگه حرفی متوجه شدید احتمالاً ارتباطمون منقطع هست با آقای عمرانی. امیدوارم در ثانیه‌های پیش رو ارتباطمون برقرار بشه، ولی متاسفانه گمان نمی‌کنم که اینطور باشه. ولی فکر می‌کنم بخش مهمی از صحبت‌های آقای عمرانی به خصوص داستانی رو که تعریف کردن رو همه شنیدیم. عذرخواهی می‌کنم از ایشون به خاطر ارتباط اینترنتی که دچار اخلال شد. محمد عمرانی بود، بازیگر تلویزیون و تئاتر از ونکوور کانادا. پلیس سوئد ساعتی پیش در مورد تهدیدات امنیتی و احتمال حملات تروریستی در این کشور هشدار داده. مقامات سوئد میگن سازمان‌های امنیتی تا به حال چند عملیات رو خنثی کردن و شدت کنترل‌های امنیتی رو در این کشور بیشتر کردن. افزایش سطح هشدارهای تروریستی در این کشور به دنبال سوزاندن قرآن توسط عده‌ای از مخالفان اسلام صورت گرفته. مقامات سوئدی گفتند که سازمان‌های امنیتی این کشور از برنامه گروه‌های اسلامی افراطی برای عملیات در سوئد باخبرند. در همین حال بریتانیا و آمریکا به شهروندانشون درباره خطرات سفر به سوئد در حال حاضر هشدار دادند. مهران عباسیان از استکهلم همراه ماست. مهران، مشخصه که تهدیدها جدی بوده که کشورهای مثل بریتانیا و آمریکا از شهروندانشون خواستن که با احتیاط سفر کنند به سوئد. بله فرداد، باید به این 2 کشور من نیوزلند و کانادا رو اضافه کنم. این 2 کشور هم به شهرونداشون گفتن که به سوئد سفر نکنن، امکان حملات تروریستی در این کشور بالاست. خب مرکز ارزیابی تهدیدات تروریستی، مرکز ملی ارزیابی، در واقع کارشناسانش طبق تحقیقاتی که داشتن به این نتیجه رسیدن که امکان عملیات‌های تروریستی در سوئد بالاست. خب این مرکز در واقع فقط کارش تحقیقات و تصمیم گیرنده نیست. این تحقیقات رو به پلیس سپاه یا پلیس امنیت سوئد ارائه میده. امروز در یک نشست مطبوعاتی که خانم فون اسن و اولف کریسترسون نخست وزیر سوئد حضور داشتن در یک جلسه مطبوعاتی، اول آقای کریسترسون نخست
نخست وزیر اعلام کرد که چند عملیات تروریستی در سوئد خنثی شده، اما اشاره به جزئیات این عملیات ها نکرد که آیا کار گروه یا کار فرد خاصی میتونه بوده باشه. بعد از اون خانم در واقع رئیس سپو اعلام کرد که درجه خطر عملیات‌های تروریستی در سوئد به درجه 4 رسیده، یعنی یک درجه دیگه به نهایتش، یعنی درجه 5 باقی مونده تا کشور سوئد یک کشور کاملا ناامن معرفی بشه و اعلام بشه. خب درجه 4 در 8 سال گذشته بی سابقه بوده. تنها سال 2015 به مدت 3 ماه کشور سوئد به خاطر در واقع تهدیدات داعش به درجه 4 رسید. اما امروز خانم فون اسن اشاره کرد درجه 4 فعلا باقی خواهند بود و هیچ زمانی برای پایان این درجه قرار نیست اعلام بشه. خب طی هفته‌های گذشته فرداد هم دانمارک هم سوئد اعلام کردند که مرزهای خودشون رو کاملا محدود خواهند کرد و هر کسی در واقع قرار باشه وارد سوئد یا دانمارک بشه کاملا مدارک اون مورد بررسی قرار میگیره. خب کشورهای در واقع دانمارک و سوئد جزو کشورهای اسکاندیناوی بودن. شما وقتی سفر میکردید مانند این بود از یک شهر به شهر دیگه برید، اما الان تمام مرزهای آبی و زمینی این دو کشور تحت محدودیت‌های مرزی قرار گرفته. باید بگم مجوز دادن برای قرآن سوزوندن با این همه تهدیدات که کشورهای مختلف، کشورهای اسلامی در واقع سوئد رو تهدید کردن. حتی هفته گذشته سازمان القاعده هم سوئد و دانمارک رو مورد خطاب قرار داد و کارشناسان اعلام کردن این یک خطر جدیه، نه اینکه القاعده خودش مستقیم بخواد وارد عمل بشه و در این کشورها در واقع عملیات تروریستی انجام بده. این یک پیام میتونه باشه برای هواداران این سازمان که اونها شخصا بتونن خودشون عملیات‌هایی رو به صورت انتحاری یا به صورت فردی در سوئد و دانمارک انجام بدن. داشتم از مجوز دادن میگفتم. با وجود این همه تهدیدات بازم حدود 12 در واقع درخواست مجوز به پلیس سوئد ارائه شده. اکثر این مجوزها توسط سلوان مومیکا به پلیس ارائه شده. یکیش برای فردا هست که مقابل سفارت جمهوری اسلامی تقاضا کرده که عکس علی خامنه‌ای و قرآن رو بسوزونه و افراد مختلفی هم که دو زن ایرانی، یکی در دانمارک و یکی در سوئد هست که دوبارم طی هفته‌های گذشته اقدام به سوزوندن و رنده کردن قرآن در دانمارک کردن انجام دادن. اما خب امروز آقای کریستشون نخست وزیر اعلام کرد که سازمان امنیت سوئد قراره با احزاب مختلف هر 8 حزبی که در پارلمان هستن نشست اضطراری داشته باشه. این باید طی روزهای آینده این نشست انجام بشه و باید دید که آیا سوئد تصمیمی برای مجوزهای جدید خواهد گرفت یا نه. ممنونم. مهران عباسیان از استکهلم. جشنواره نقاشی دیواری پامپ در شهر کلگری کانادا سالانه هنرمندان بسیاری رو برای کشیدن نقاشی روی دیوارهای این شهر دور هم جمع میکنه و هنرمندان در فضای دوستانه با یکدیگه به رقابت میپردازن. سپیدار ولیان سری به جشنواره زده و گزارشی تهیه کرده که با هم میبینیم. فستیوال نقاشی دیواری پامپ بر روی پشت بام‌های خیابان های پارک در شهر کلگری کانادا. فستیوالی که سالانه در این شهر برگزار میشه و بهترین هنرمندان نقاشی دیواری رو از سراسر کانادا دور هم جمع میکنه. این فستیوال مثل نوعی مهمانی در فضای روباز برپا میشه. هنرمندان در حالی که به نقاشی روی دیوار مشغولند، همزمان از موسیقی در حال پخش لذت میبرند و با شرکت کنندگان صحبت میکنند. Art name is Onion Head. اسم هنری من سر پیازه. 15 سال به عنوان هنرمند فعالیت دارم. دولت آلبرتا هنرمندانش رو حمایت مالی میکنه و این باعث میشه بدون دغدغه مالی به کار هنریمون بپردازیم. Some funding, there's grants available for some artists here. نقاشی دیواری به قطعی از آثار نقاشی و گرافیکی گفته میشه که به روی دیوار و سقف و یا بستری ثابت و دائمی اعمال میشه و زیر مجموعه هنر خیابانی است. فرصتی تا پایان فصل گرم تابستون نمونده.
انجام کارهای هنری در فضای روباز، خصوصاً نقاشی گرافیتی که همون نقاشی روی دیوار هست، توسط سازمان‌های مربوطه در فصل گرم برنامه‌ریزی میشه، چرا که ارتباط مستقیم رنگ و سطح دیوار و دمای مورد نظر میتونه کیفیت نقاشی رو تحت تاثیر قرار بده. فستیوال بامپ نزدیک به 7 سال فعالیت داره و یکی از مهمترین کارهای اون اثر 95 متری دیم، هنرمند مشهور آلمانی، در سال گذشته بوده. انتخاب این هنرمندان بر اساس کارنامه هنریشون هست و البته توجه بیشتری به هنرمندان این شهر میشه. بامپ فستیوال یک تجربه عالی برای جامعه هنرمندی کانادا است. کار اصلی تیم ما در این فستیوال برنامه‌ریزی و جمع کردن هنرمندان هست. ما معتقدیم با کشیدن این نقاشی ها روی دیوار بر شهر روح و شخصیتی تازه می‌بخشیم. نقاشی دیواری هنری سرکش برای رساندن پیام خودش به رهگذران بدون گفتن هیچ کلامی است. این هنر روزی غیرقانونی انجام میشد، اما امروزه محصول توافق هنرمند، شهر و صاحب دیواره و اثرش به اندازه‌ایه که میتونه به یک خیابون محوریت بده و هویتش رو عوض کنه. سپیدار ولیان، کلگری. یکی از خبرهای پرحاشیه امروز جدایی سام اصغری و بریتنی اسپیرز، زوجی که 14 ماه قبل ازدواج کردن و بارها در رسانه‌ها از زندگی رویایی و عاشقانه‌شون گفتن. رسانه‌های آمریکایی نوشتن که سام اصغری، ایرانی آمریکایی، روز چهارشنبه درخواست جداییش رو از بریتنی اسپیرز رسما به دادگاهی ارائه کرده و بعضی خبرگزاری‌ها هم علت این جدایی رو شایعاتی مبنی بر خیانت بریتنی به سام عنوان کردن، اما نماینده هیچ کدام از اونها تا به حال در مورد علت جدایی صحبتی نکردن. بریتنی اسپیرز و سام در جریان ضبط موزیک ویدئوی مهمانی دخترانه در سال 2016 با هم آشنا شدند. الهام کریمی همکارم اینجا در استودیو با ماست. خبرهای زد و نقیضی به خصوص در خبرگزاری‌هایی که خبرهای این چنینی رو دنبال می‌کنن مثل TMZ گفته شده. چه می‌دونیم در مورد اینکه چه اتفاقی افتاد که این زوج به جدایی ختم شد، سرنوشته شد؟ TMZ چیزی که نشر کرده در مورد اینه که سام درخواست جدایی داده، اما اینکه جزئیات چی هست همونطور که پیشتر گفته شد، گفته میشه شایعات گفته شده که بریتنی به سام خیانت کرده، اما هیچ کدام از نماینده های اینا صحبتی نکرده و تا هنوز فقط این موضوع در رسانه ها نشر میشه که اینا جدا میشن از هم، اما بیشتر از این صحبتی نشده در هیچ رسانه‌ای. ولی نه تنها که جدایی اینها بحث برانگیز و سوال برانگیز بوده، آشنایی و حتی ازدواج اینها سوالات زیادی را داشت که در مدت که اینا با هم در رابطه بودن و بعد اینکه ازدواج کردن خیلی از مردم در موردش صحبت میکردن. اول از همه شاید به ذهن همه برسه که آیا بعد از جدایی اینها دارایی اینها چه خواهد شد، آیا تقسیم میشه دارایی اینها یا نه، که البته قبل از ازدواج خیلی از دوستای بریتنی به او اشاره کرده بودن که باید قرارداد دارایی را امضا بکنه و سام هم خیلی خسته شده بود از این موضوع که حتی در اینستاگرامش نوشت که ما قرارداد آهنین حتی امضا میکنیم که بعد از این که اگر جدا شدیم کلکسیون کفش هایم و جیبم از دست ندم. و در مجموع در این قراردادی که اینا امضا کردن جالبی اینه که اگر تعهد اینها ادامه پیدا میکرد، هر 2 سال یک بار بریتنی اسپیرز باید $1,000,000 به سام میداد. یعنی اگر اینا ادامه میدادن به ازدواجشان دارایی بیشتری به سام میرسید، گرچه خود سام هم با بیزنسی که داره دارایی 5 میلیونی از او به ثبت رسیده تا فعلا، و اما در مقابل دارایی 70 میلیونی بریتنی کمتر هست که اینا 14 ماه بیشتر دوام نکرد ازدواجشان. البته هنوز فقط درخواست جدایی دادن، جدا نشدن، اما 14 ماه دوام کرد و قبل از ازدواجشان به خاطر اینکه بریتنی تحت قیومیت پدرش قرار داشت نمیتونستن با هم ازدواج کنن. 5 سال با هم در رابطه بودن و در این مدت زمان بارها تاکید کرد بریتنی در دادگاه و حتی در رسانه ها که میخواد دوباره ازدواج بکنه و بچه دار بشه.
و این باعث شد که بعد از چندین بار به دادگاه رفتن بالاخره در سال 2021 از قیومیت پدرش خارج بشه و بتونه در جون 2022 مدتی بعد از این موضوع با سام ازدواج بکنه. آقای اصغری در مدارکی که به دادگاه ارائه کرده اشاره کرده که دلیل جداییشون اختلافات غیر قابل حل بوده. جزئیات بیشتری در مورد حاشیه‌هایی که بعضی رسانه‌ها گفتن در بیانیه اونها نیامده. میدونیم که بالاخره فراز و نشیب هم زیاد داشته، بخشش به خاطر همین وضعیت قیومیتی بود که خانم اسپریز داشت و البته مشکلات دیگری که در این سالها باهاش دست و پنجه نرم می‌کرد. ممنونم از تو الهام کریمی، همکارم اینجا در استودیو با ما. و ممنونم از شما که ما رو در بخش اول برنامه 24 امشب همراهی کردید. اجازه بدید برنامه رو با تصاویری زنده از جلسه شورای امنیت سازمان ملل متحد درباره تهدیدات امنیتی علیه صلح و ثبات جهانی از جمله بحران اوکراین به پایان ببریم. caso debe realizarse como mero objetivo de ensayar nuevos materiales